خود شیطان از خدای عزوجل درخواست کرد تا یوم یبعثون، تا روز قیامت بمونه. خدای عزوجل فرمود نه، تا قیامت نه، الی یوم الوقت المعلوم. در همین تفسیر آیه ببینید روایت داره بعد از ظهور حضرت حجت عجل الله تعالی فرجه الشریف هنوز شیطان هستش. حضرت حجت عجل الله فرجه را میکشن، امام حسین علیه السلام زنده میشن. تو ذهنم تو روایت داره حضرت امام حسین از قبر شریفشون در میان و تجهیز میکنن امام زمان را، غسل میدن، کفن حنوط میکنن، کفن میکنن. تو همین جایی که قبر طاهر حضرت شهدا است همینجا دفن میکنن امام زمان را. وقت امام حسین سالهای درازی زیادی حکومت میکنن. بعد امام حسین از دنیا میرن، فوت میکنن. وقت پیغمبر و امیرالمؤمنین این دوتا ظهور میکنن. اون وقت شیطان را میکشن. اینجور تو ذهنم تو روایت داره که زمان پیغمبر و امیرالمؤمنین صلوات الله علیه و آله ما شیطان کشته میشه.